مونگودیبی یکی از مشهورترین دیتابیس‌های NoSQL. بریم با C# بهش وصل بشیم. خب برای نصب دیتابیس مونگودیبی توی سایت mongodb.com که برید تو بخش پروداکت کامیونیتی ادیشن یه نسخه رایگانه که خیلی راحت خیلی قابلیت‌ها داره و میتونین استفاده بکنید. تو این بخش که برین اینجا نوع پلتفرم و ورژن اینا رو انتخاب میکنید، دانلود رو میزنید و نصبش میکنید. فقط موقع نصب از شما میپرسه که مونگودیبی کامپس هم نصب بشه یا نه که شما بگید نصب بشه. چرا؟ این در واقع اون کلاینتیه که شما میتونید به سرورش وصل بشید. بعد از اینکه نصب کردین شما مونگودیبی کامپس رو داریم. الان مونگودیبی کامپس به محض اینکه بازش بکنید خودش به صورت دیفالت یک کانکشن استرینگ برای لوکال به شما میده. شما اینو کانکت بکنید وصل میشید به دیتابیس مونگودیبی. خب من یه پروژه کنسولی اینجا دارم. قبل از هر چیز شما روی پروژهتون حتما تو نوگت پکیج اینجا مونگودیبی درایور که درایور رسمی مونگودیبی برای C# هست و نصب بکنید. وقتی که نصب بکنید اینجا بالای پروژهتون هم مونگودیبی درایور رو یوزینگ بکنید که دیگه بتونیم از کلاس ها استفاده بکنید. من از دو روش با مونگودیبی میخوام کار بکنم. روش اول اینه که شما یه تایپی رو مشخص بکنید برای دادتون با یک کلاس، یعنی یک کلاسی درست میکنید و به مونگودیبی میگید که نوع داده من این کلاسه و بعد اینجوری خیلی راحت میتونید کوری بزنید و فیلترها رو انجام بدید. روش دیگه اینه که شما هیچ تایپی نداشته باشید و از آبجکت های انونیموس استفاده بکنید که من دو روش رو برای شما میگم چطوری هستش. روش اول که تایپ داشته باشید، من اینجا یک کلاس دارم به نام پرسونل که یه دونه نام داره، یه دونه فامیلی داره و یه دونه ایج. یه دونه آبجکت داره به نام آبجکت آیدی. این آبجکت آیدی یه آبجکتی برای خود مونگودیبیه. مونگودیبی تو هر رکوردی، تو هر داکیومنتی اصطلاحاً که توی دیتابیسش ذخیره میشه حتما یه آیدی به نام آبجکت آیدی از نوع آبجکت آیدی باش قرار میده. چه شما اینو بذارید چه نذارید. برای مثال من الان اینو کامنت میکنم، الان کلاس من همچین چیزی نداره. حالا میخوام مثلا اینسرت بکنم. برای کار با دیتابیس مونگودیبی شما مرحله اول باید یک کلاینت بسازید به این شکل. مونگو کلاینت یه دونه میسازید به نام کلاینت مساوی است با نیو مونگودیبی کلاینت. توی اینم راحت ترین کانستراکتورش هم کانکشن استرینگمونه که کانکشن استرینگمونم اینجا اگه دیسکاینگ بکنیم به این شکل. این کانکشن استرینگمونه میذاریم اینجا. تا اینجا کلاینتمون رو ساختیم. من اینو بیارم بالا که ربطی با هم نداره. وقتی که کلاینتمون رو ساختیم حالا باید دیتابیسمون رو مشخص بکنیم. پس میشه ور db مساوی است با client.get database. میگه نام دیتابیس رو به من بده. من اون بالا یه نامی زدم که ازش استفاده بکنم به نام db name. نام دیتابیس من شد. حالا وقتی دیتابیس مشخص شد حالا باید کالکشنمون رو مشخص بکنیم. کالکشن چیه؟ کالکشن همون متناظر تیبل تو دیتابیس های SQL هستش. توی اینجا بهش میگن کالکشن. پس میشه ور کالکشن مساوی است با db.get. توی get کالکشن ببینید اینجا میگه به من نوع بده. این کالکشن شما از چه نوعی هستش. نوع داده من الان از نوع پرسونل هست دیگه. پس میشه پرسونل و بعد میگه حالا نام کالکشن رو به من بده. این کالکشن شما از چه نامی هست، اسمش چی باشه که میشه همون کالکشن نیمی که اون بالا من زدم. پس الان دیتابیس رو بهش دادیم، کالکشن رو بهش دادیم. حالا باید تو این کالکشن داکیومنت هامون رو بریزیم، یعنی رکوردها یا داده‌مون رو بریزیم. اول میایم برای اینکه بسازیم اول میایم آبجکت هامون رو باید تعریف کنیم دیگه. داده‌مون رو باید تعریف کنیم. داده‌مون رو چجوری تعریف کنیم؟ به همین راحتی میگیم پرسونل مثلا p مساوی است با نیو پرسونل. بعد اینجا مثلا بهش میتونیم همینجا مقدار بدیم. مثلا ایجش رو میزنیم 36، نیمش رو میزنیم عباس، فامیلی هم میزنیم حسن زاده. این الان آبجکت من ساخته شد. حالا میخوایم اینو وارد دیتابیس بکنیم. این آبجکت رو میخوایم ذخیره کنیم توی کالکشن اسمش بود مای کالکشن. اینسرت
میشه کالکشن رو صدا میکنیم، یه گزینه اینسرت داره. اینسرت منی برای اینه که یه آرایه کالکشنی، یه آرایه، یه لیست از پرسونل بهش بدی. اینسرت منی اسینک از نوع اسینکشه، شما اویت باید بزنی. اینسرت وان هم یه دونه بهش میدی، اینم از نوع اسینکشه. من یه دونه بهش میدم به محض اینکه این اجرا بشه. اگر دیتابیسی با نام کد ایزی دی بی وجود داشته باشه که میره سراغ اون دیتابیس میگیره، اگر وجود نداشته باشه میره یه دونه میسازه. و اگر توی این دیتابیس همچین کالکشنی به نام مای کالکشن وجود داشته باشه که میره سراغش، اگر وجود نداشته باشه یه دونه میسازه و بعد این داده رو توش ذخیره میکنه. من الان رام بکنم ببینم اینجا چی داریم قبل از اینکه کد اجرا بشه. خب این بره قبل، اینو من پاک بکنم. اینجا میگه اسمشو بده. خب الان اینجا ببینید خالیه، هیچ این دیتابیس های دیفالت خودشه. من اینو به محض اینکه اجرا بکنم ببینید اینو من رفرش میکنم، دیتابیس رو برامون ساخت. ببینید این کد ایزی، بعد داخلش کالکشن رو برامون ساخت به اسم مای کالکشن و بعد داخلش داکیومنت رو برامون گذاشت. ببینید آبجکت آیدی خودش ساخت، حتی من اینجا اگر پروپرتی به نام آبجکت آیدی نداشته باشم. خب این از افزودن، من اینو کامنت میکنم. میریم سراغ گرفتن داده. چجوری داده رو بگیریم؟ برای گرفتن داده ما باید یه فیلتر اول بسازیم. مونگودیبی یه کلاسی داره به نام بیلدر که کارش اینجور عملیات هاست. کارش ساخت فیلتره، کارش ساخت عملیات آپدیته که جلوتر بهتون میگم. میگه بیلدر کن، یه بیلدر برای ما بساز. حالا میگه تایپ رو به من بده، روی چه تایپی میخوای بیلدر رو بسازی. تایپ ها میشه همون پرسونل. اوکی. داد که بزنی گزینه فیلتر داره. توی فیلتر ببینید تمام عملیات هایی که شما برای فیلتر نیاز داری رو اینجا یه ذره با نام خلاصه برای شما نوشته. مثلا عملیات EQ داره، مخفف ایکواله. این پایین ببینید توضیح داده، ببینید create an equality filter برای مساوی قرار دادنه. یا دیگه چی داره؟ مثلا GT داره که مخفف، ببینید کامل اینجا توضیح داده. ببینید greater than بزرگتر یا کوچیکتر یا همه اپراتورهایی که شما نیاز دارید و اینجا داره. من میزنم ایکوال. حالا توی ایکوال چون تایپو بهش دادیم میتونیم از فانک استفاده کنیم و بگیم با روی کدوم پروپرتی میخوایم فیلترمون رو بزنیم. ما کلاس پرسونلمون 3 تا پروپرتی داشت، ایج و نیم و فامیلی. حالا اینجا میتونیم بگیم که کیو مثلا فلان، کیو داد مثلا نیم، روی نیم میخوایم فیلتر بزنیم یا روی فامیلی میخوایم فیلتر بزنیم. من الان میگم روی نیم میخوام فیلتر بزنم. حالا میگه مقدار چی باشه، من توی نیم دنبال چه نیمی بگردم که این نیم ایکوال چی باشه. ما زدیم ایکوال دیگه، برابر چی باشه. من میگم برابر عباس باشه. این الان فیلتر ما ساخته شد، من تا رو چیزی نریختیم. من میردم توی چیزی به اسم فیلتر مساوی است. نکته بعدی، ممکنه شما چندین تا شرط داشته باشید، یعنی نامش مساوی عباس باشه، اسم ایجش بیشتر از چیزی باشه، نمیدونم نامش فلان باشه. فیلتر میتونه با فیلترهای دیگه اند یا اور بشه. چطوری؟ شما اینجا میتونی بگی فیلتر، اینجوری میتونی اندش کنی، دوباره اینجا یه فیلتر دیگه بسازی. مثلا بگی بیلدر پرسونل دات فیلتر، مثلا این سری میگیم دات مثلا جی تی باشه، این سری مثلا کیو دات مثلا ایج مثلا بزرگتر از 10 باشه. این اند شد، این فیلتر با این فیلتر اند شد. دوباره میتونید اند کنید، بگید فیلتر مثلا، یا میتونید یا کنید، میشه فیلتر، این میشه علامت یا مساوی. دوباره اینجا میاد یه بیلدر دیگه میسازید و چیزاتون رو میزنید که من فعلا نمیزنم اینا رو، یه فیلتر برای من کافیه. حالا میخوایم بگیریم دیگه، دوباره کالکشن رو استفاده میکنیم. دات اینجا یه گزینه داره به نام فایند. فایند کارش چیه؟ کارش پیدا کردن بر اساس فیلتری که شما بهش میدید. میشه فایند و فیلتر، نتیجهش رو میریزه توی یه دونه مقدار ریزالتور که برای خود مونگو دیبیه که میشه مثلا من ریزالت مونگو، میریزیمش این توی این ریزالتمون. حالا میتونیم دادمون رو سی شارپی بگیریم. ببینید میتونه مثلا حالت کانت داره برامون بشماره یا چیز کنم. اون تا چیزی که به دردمون میخوره مثلا این فرستا هست که اگه مثلا 10 تا نتیجه داشته باشه اولیش رو به ما میده،
یا مثلا سینگلا هست که یه شرطی بهش میدیم، مثلا با همچین شرطی به ما میده. ما چیزی که به دردمون میخوره مثلا لیست هست، میتونیم بگیم تو لیست کن به من بده نتیجه 10 تا باشه. اگه میدونیم یه دونه هست میتونیم اون فرست رو استفاده بکنیم. من اینو الان میریزم توی ور ریزالت. ببینید من اینجا میام تا اینجا اومدم، ارور میبینید ارور میده. چرا ارور میده؟ به خاطر بحث اون آیدیه. گفتم هر کلاسی که شما میخواید با مونگو دیبیش کار کنید حتما این پروپرتی آیدی هم براش تعریف کنید، وگرنه اینجا که بخواید دادتون رو از مونگو دیبی برگردونید به آبجکت سی شارپتون به مشکل میخورید تو بحث سریالایزیشن. پس میایم اینجا اینو از کامنت خارج میکنیم. دوباره میایم اینجا یه افتر، الان خونده شد. ریزالت ما نگاه کنید، یه لیستیه که یه دونه تعداد داره و اون هم پرسنل ما با همون تعداد و آیدی هم که اینجا ریخته شده. میتونیم یه ضرب فرست رو مثلا اینجا صدا بکنیم، بزنیم مثلا فرست، همون اولین نتیجه رو اینجا برای ما میریزه دیگه. ببینید فرست، ببینید ریزالت ما الان شد همون پرسنل ما. ببینید این از فچ. حالا میریم برای بحث آپدیت. توی بحث آپدیت ما نیاز به 2 تا چیز داریم، اول فیلتر و بعد عملیات آپدیت. فیلتر رو که اینجا داریم، درسته، این فیلترمونه که میگیم اونایی که اسمش عباس هست رو برای ما پیدا کن، فیلتر میکنه و یه آبجکتی برای ما پیدا میکنه دیگه. عملیات آپدیت هم باید بگیم که حالا که پیدا کردی برو مثلا پروپرتی فامیلیشون رو مثلا تغییر بده یا ایجشون رو تغییر بده. چجوری عملیات آپدیت رو بسازیم؟ از طریق همین بیلدر، همین کلاس بیلدری که اینجا هست ما میتونیم عملیات آپدیت هم براش بسازیم. میشه ور آپدیت اپراتور مساوی است با بیلدر، دوباره تایپمون پرسونل، اینجا دیگه میزنیم آپدیت. حالا توی آپدیت دوباره یه سری چیز داره، مثلا کم کنه، زیاد کنه، نمیدونم کمباین کنه، یه سری عملیات های آپدیت داره که چیزی که ما زیاد ازش استفاده میکنیم سته، که میره یه مقداری رو ست میکنه. میگیم ست کن، میگه حالا چه پروپرتی رو ست کنم؟ میگم پروپرتی فامیلی رو ست کن. میگه حالا مقدار ست هم چی باشه؟ میگم حسن زاده بود اینجا، من اینجا مثلا میزنم جعفری. پس آپدیت اپراتور هم میره فامیلی ها رو میکنه جعفری، فامیلی رو میکنه جعفری. حالا میگیم کالکشن دات فایند اند آپدیت داره اینجا. ببینید فایند اند آپدیت که 2 تا چیز از ما میخواد. اول میگه فیلتر رو به من بده، دوم میگه آپدیت اپراتور رو به من بده که این بالا ساختیم. به محض اینکه اینجا برسه عملیات آپدیت رو برای ما انجام میده. بچه‌ها مونگو دیبی به شدت سرعتش بالا هستش. من اینجا قبل از اینکه اجرا بشه ببینیم داده رو. ببینید عباس حسن زاده، اوکی. حالا میریم اجراش میکنیم، اجرا شد. ببینید تغییر کرد، عباس جعفری. این از آپدیت. میریم عملیات بعدی که در واقع دیلیت هست. توی دیلیت ما فقط به فیلتر نیاز داریم، درسته؟ ما فقط قرار فیلتر کنیم دیگه. حالا میریم میگیم که اونایی که اسمشون عباس هست رو دیلیت کن. میشه collection dot find and delete. میگه فیلتر تو به من بده، کدوم رو میخوای دیلیت کنی؟ میگه همون فیلتره. تمام. به محض اینکه من این آپدیت رو کامنت میکنم، به محض اینکه به اینجا برسه میره برای ما دیلیت میکنه. چیا رو دیلیت میکنه؟ اونایی که توی فیلترمون پیدا میکنه. تمام. این مونگو دیبی رفرش، ما هیچ داده ای نداریم. خب میریم سراغ بحث دوم که تایپی وجود نداره. وقتی که بخوایم با دیتاهای کار کنیم که تایپش رو نمیدونیم چی هستن، ما کافیه جای اینجا که از ما تایپ میخواد عبارت داینامیک بذاریم. برای مثال من الان میخوام یه چیزی رو اینسرت بکنم دیگه، درسته؟ میام یه آبجکت درست میکنم، یه آبجکت انونیموس درست میکنم به نام مثلا ور انونیموس آبجکت مساوی است با نیو
انونیموس به این شکل درست میشه دیگه. یه نیو میزنی، اینجا هر چی دل تنگت میخواد میتونی بذاری دیگه. مثلا آدرس مساوی است با آدرس وان، نیم نمیذارم، مثلا تل مساوی است با تل وان، همین بسه. الان من میخوام اینو توی مونگودیبی تو همون کالکشنی که آبجکت پرسونل گذاشته بودم ذخیره کنم. منتها کالکشن من اینجا تعریف کردیم از نوع پرسونل دیگه، درسته؟ من اینو میکنم داینامیک. اوکی، کالکشن من پس شد از نوع داینامیک، یعنی هر چیزی میتونه باشه. حالا میام اینجا، خب قاعدتا این فیلتر ما دیگه کار نمیکنه چون ما بر مبنای پرسونل داریم فیلتر رو میسازیم. اینم من کامنت میکنم، اینم من کامنت میکنم، اینم من کامنت میکنم. خب اینجا دیگه اینم خب قاعدتا کامنت میشه. حالا که اینو ساختیم، این سری باید چیکار کنیم؟ میخوایم اینسرت بکنیم دیگه. کالکشن رو صدا میکنیم کالکشن دات اینسرت، اینسرت وان میذاریم چون یه دونه میخوایم، انونیموس رو بهش میدیم. ببینید تو همون کالکشن ها، همون کالکشنی که تایپ پرسونال گذاشته بودیم، حالا یه تایپ انونیموس داریم میذاریم. قدرت این من پرکونشن برنامه اجرا شد دیگه. حالا اینجا نگاه کنید، یه داده دیگه اصلا جدا از پرسونال، یعنی هیچ ساختاری توی نو اس کیو ال گفتم وجود نداره. شما هر دیتایی با هر ساختاری رو میتونید روش ذخیره بکنید. حالا میخوایم فیلتر بکنیم و اون دادهمون رو بگیریم. توی فیلتر میومدیم چیکار میکردیم؟ یه فیلتر بعد بسازیم دیگه، درسته؟ اول میایم مقدار فیلترمون رو میسازیم. فیلتر انون مساوی است با میشه بیلدر، این سری میشه داینامیک، داینامیک بیلدر، داینامیک دات فیلتر دات ایکوال. اینجا دیگه بچه ما نمیتونیم اینجوری از لینک استفاده کنیم، این زمانی که تایپ رو داشته باشیم. اینجا دیگه نمیتونیم ازش استفاده کنیم. اینجا کافیه فقط اسم پروپرتی اون رو بدیم، بنام مثلا تل، بعد میشه مقدارش تلوان. این الان فیلترمون ساخته شد. حالا میتونیم بگیم که مثلا میتونیم بگیریمش دیگه، میشه collection dot find، چی رو پیدا کنم؟ فیلترمون رو. میتونیم نتیجهش هم درجا همینجا بگیم سینگل، اولیو به من بده یا تکیه به من بده. اینو میزنیم فرست، اولیو به من بده. نتیجهش هم میریزیم توی ور تست فچ انان. میایم اینجا بعد آبجکتمون رو بتونیم بگیریم. ببخشید زدم رفت. ببینید آبجکتمون رو گرفتیم. ببینید آدرس تل آیدی، چون از داینامیک آیدی هم اینجا نذاشتیم، ولی چون داینامیک تعریف شده میاد خودش آبجکت دوباره برامون میسازه دیگه. حالا هر چی که هست میاد برامون میسازه. حالا میخوایم دیلیت انجام بدیم. دیلیت هم خیلی ساده است. اول آبجکت دیلیت رو میسازیم، عملیاتش رو میسازیم، میشه دیلیت انان مساوی است با بیلدر داینامیک دات آپ، نه دیگه دیلیت که با اون فیلتر. حالا میخوایم آپدیت کنیم. آپدیت دات ست. اینجا دیگه گفتم باز از این راه نمیتونیم استفاده کنیم چون آبجکت ما داینامیکه، فقط پروپرتی رو باید بگیم. میگیم که مثلا آدرس رو برو بکن نیو آدرس، این آپدیتمون. حالا میگیم که این من اینسرت رو حذف کنم اینجا. حالا میگیم که اینجا دیلیت، این که میشه آپدیت اینجا. حالا میشه collection dot find and update فیلتر عملیاتمون update. اینجا میگه تایپ رو به من ندادی، قاعدتا تایپ هم میزنیم داینامیک، صداشو ببریم داینامیک update operator find and update operator update set address new update. اینو باید بذاریم دیگه، اشتباه داریم، update operator نیست.
ای خدا. اوکی، به محض اینکه اینجا برسیم این آپدیت انجام میشه و میره آدرس رو برای ما تغییر میده. اینو میزنیم تا اینجا، میریم بعدی، رفرش میکنیم. این اینسرت ها رو من ندارم دوباره اضافه کرده، اشکال نداره. ببینید نیو آدرس رو برای ما زد. چون زدیم فایند وال میره اولی رو میزنه. اگه میزدیم مثلا فایند منی میومد همه رو برای ما آپدیت میکرد. و اما دیلیت، من میخوام بگم که اونی که نیو آدرسش نیو آدرس رو پاک کنه. میگیم که collection dot delete one. ببینید شما همینجا میتونید بسازید، حتما نباید اونجوری باشه. builder dynamic dot filter dot equal آدرس چی باشه؟ نیو آدرس باشه رو برای ما پاک کن. اینو من چیز میکنم، اینسرت هامونم وردارم. اینسرتمون کو، خب مهم نیست. من گفتم اون نیو آدرس رو برای ما، در اصل باید اینو برای ما پاک کنیم. اولین رکورد رو باید برای ما پاک کنه. میزنیم، میریم توی دیتابیس، ببینید برای ما پاک کرد. خسته نباشید تا ویدیو